سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. امروز با طرز پخت یک سوسیس بندری به سبک ساندویچی ها خدمتون رسیدم. بریم که با هم مواد اولیه‌اش رو مرور کنیم. سوسیس 500 گرم، پیاز کوچک 4 عدد، 1/4 یک فلفل دلمه‌ای، رب گوجه فرنگی 3 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، فلفل قرمز 1/4 قاشق سوپخوری، فلفل سیاه 1/2 قاشق سوپخوری. بریم که با هم مراحل پخت این سوسیس بندری خوشمزه رو نگاه کنیم. ابتدا برای آماده کردن سوسیس ها اونها رو پوست میگیریم و به صورت اوریب به قطر نیم سانتیمتر برش میزنیم. بهتر سوسیس ها رو به صورت اوریب برش بزنید. حالا پیاز ها رو میاریم پوست میکنیم و سر و ته اونها رو میزنیم و به صورت خلالی اونها رو ریز میکنیم. تو این مرحله فلفل دلمه‌ای داریم که 1/4 اون رو سوا میکنیم و به صورت خیلی ریز نگینی میکنیم. بهتره که فلفل ها رو کاملا ریز کنید. داخل سوسیس شما دیده نشه. ابتدا داخل یک مایتابه مقداری روغن میریزیم و حرارت رو زیاد میکنیم و اجازه میدیم روغنمون کاملا داغ بشه. بعد از اینکه روغن کاملا داغ شد پیازهای خلال کرده رو بهش اضافه میکنیم و کمی اون رو پشت و رو میکنیم و اجازه میدیم با حرارت ملایم پیازها کاملا تفت بخورن و سبک بشن. سعی کنید پیازها رو زیاد هم نزنید که آب نندازن. بعد از اینکه پیازها کمی تغییر رنگ دادن و سبک شدن فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه می‌کنیم و کمی هم می‌زنیم و با حرارت ملایم اجازه میدیم فلفل‌ها و پیازها تغییر رنگ بدن و کاملا سرخ بشن. ما نمی‌خوایم پیازهامون کاملا قهوه‌ای بشن، تا جایی که کمی قهوه‌ای شدن کافیه. بعد از اینکه پیاز و فلفل کاملا تفت گرفتن و سبک شدن میایم به ادویه ها رو یک به یک اضافه میکنیم.
تابه روغن رو میریزیم و اجازه میدیم روغنمون کاملا داغ بشه. بعد از اینکه روغن کاملا داغ شد سوسیس ها رو بهش اضافه میکنیم. در حین کار چند بار سوسیس ها رو پشت و رو میکنیم تا تمام اطراف سوسیس کاملا سرخ بشه. دقت داشته باشید این مرحله خیلی مهمه. پس سعی کنید به آرومی و با حرارت ملایم سوسیس ها رو تب بدین. خب همینطور که میبینید سوسیس ها کاملا سرخ شدن. حالا سسمون رو بهش اضافه میکنیم و حدود 5 دقیقه با حرارت ملایم اونها رو تب میدیم تا کاملا مواد به خورد هم برن. همینطور که میبینید فلفل ها داخل سوسیس ها محو شدن و اثری از اونها نیست. اینم از سوسیس بندری به سبک ساندویچی ها. خب میرم و اون رو داخل ظرف سرو میریزم و برمیگردم. خب سوسیس بندری ما آماده شد. اون رو به همراه کاهو، گوجه، پیاز، خیارشور و زیتون داخل ظرف چیدم. این غذا رو هم میتونید با نون باگت و هم با نون لواش سرو کنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.